یه سری ویدیوی جدید شروع کردم به نام زندگی نامه غول‌ها. نه اون غول‌های علم و تکنولوژی و این چیزا که ماهی یه دونه منتشر میکنم. بعد توی هر قسمت زندگی یه دونه از این آدمای بزرگ رو سعی میکنم که به صورت خلاصه توی 10 دقیقه توضیح بدم. خیلی ممنون میشم اگه نظرتون رو درباره این سری بگید، یا اینکه اگر شخص خاصی هست که دوست دارید درباره زندگیش بیشتر بدونید، حتما توی کامنت ها برام بنویسید که توی قسمت‌های بعدی براش ویدیو بسازم. این قسمت میخوام درباره غول مورد علاقه خودم یعنی ایلان ماسک صحبت کنم. پس اگه هنوز عضو کانالم نشدید، دکمه سابسکرایب پایین ویدیو رو بزنید و زنگوله کنارش هم فعال کنید. ایلان ماسک با اسم کاملتر ایلان ریو ماسک متولد جون 1971 یعنی الان تقریبا 50 سالشه. محل تولدش هم شهر پرتوریا هست که پایتخت کشور آفریقای جنوبیه. پدرش ارول ماسک مهندس الکترومکانیک و متولد آفریقای جنوبیه. مادرش هم یه مدل کانادایی به نام می ماسک. ایلان ماسک یه برادر داره به نام کیمبال ماسک که یه سال از خودش کوچیک‌تره و یه کارآفرین و رستوراندار حرفه‌ایه. یه خواهرم داره به نام توسکا ماسک که هم تهیه کننده و کارگردان فیلم، هم یه کارآفرینه. انگار خانوادگی آدمای موفقی هن. 10 سالش که بوده پدر مادرش از هم جدا میشن. توی همین سن اولین کامپیوترش رو میخره و یواش یواش به برنامه‌نویسی علاقه‌مند میشه. تو سن 12 سالگی یه بازی مینویسه به نام بلاستر که میفروشش و $500 میزنه به جیب. سال 1989 بعد از اینکه دبیرستانش رو تموم میکنه، از طریق فامیلای مادریش مهاجرت میکنه به کانادا. یه سالی کارهای مختلف انجام میداده تا اینکه توی دانشگاه کوینز اونتاریو قبول میشه. اما 2 سال بعد منصرف میشه و تصمیم میگیره که مهاجرت کنه به آمریکا. تو آمریکا از دانشگاه پنسیلوانیا بورس تحصیلی میگیره و مدرک کارشناسی فیزیک میگیره. بعدش دوباره وارد رشته علوم اقتصادی میشه و لیسانس اونم میگیره. البته خودش نظرش اینه که مدرک تحصیلی خیلی اهمیتی نداره و بیشتر مهارت و علاقه و اینجور چیزا مهمن. اما شروع کارش از 24 سالگی بود. سال 1995 با برادرش یه شرکت نرم افزاری تأسیس کردن به نام زیپ2. یه نرم افزار نوشتن که خدمات راهنمای شهری آنلاین ارائه میکرد به روزنامه ها. یعنی یه چیزی مشابه گوگل مپ الان بود. 4 سال روش وقت گذاشتن و توسعهش دادن و ایلان ماسک هم تونست با چند تا از روزنامه‌های معروف آمریکا قرارداد همکاری ببنده تا اینکه سال 1999 شرکت کامپیوتری کامپک زیپ2 رو به قیمت $307 میلیون خرید تا از امکاناتش توی موتور جستجوی خودش استفاده بکنه. ایلان ماسک 7% از سهام زیپ2 رو داشت که باعث شد از این فروش $22 میلیون کاسب بشه و حسابی پولدار بشه. اما دقیقاً تفاوت از همینجا شروع میشه. ایلان ماسک به جای اینکه این پولو صرف خونه و ماشین گرون قیمت و لباسای آنچنانی و کلاً تفریح و اینجور چیزا بکنه، سرمایه گذاری کرد روی کار بعدیش. همون سال یعنی 1999 شرکت x.com رو تأسیس کرد که یه سرویس دهنده مالی بود که خدمات پرداخت ایمیلی انجام میداد. یه سال بعد x.com با یه شرکت دیگه به نام کانفینیتی که اونم کارش پرداخت‌های ایمیلی بود ترکیب شد و شرکت معروف پیپل به وجود اومد که تا همین الان هم یه حجم بزرگی از نقل و انتقالات پول رو توی اینترنت همین پیپل داره انجام میده. 2 سال بعد ایبی شرکت پیپل رو به قیمت $1.5 میلیارد خرید که از این پول $165 میلیون رسید به ایلان ماسک. سال 2000 با یه نویسنده کانادایی به نام جنیفر جاستین ویلسون آشنا شد و باهاش ازدواج کرد. نتیجه این ازدواج 5 تا پسر بود. یه 2 قلو، یه 3 قلو. ازدواجشون فقط 8 سال دوام آورد و سال 2008 از هم جدا شدن. بعد از فروش پیپل، ایلان ماسک خیلی زود سومین شرکتش رو تأسیس کرد، یعنی اسپیس ایکس. این دفعه رفت سراغ کارهای مربوط به اکتشافات فضایی. هدف عجیبی که برای خودش مشخص کرده بود این بود که بتونه اونقدر هزینه‌های سفرهای فضایی رو پایین بیاره که مردم بتونن به مریخ سفر کنن و اونجا کلونی‌های انسانی تشکیل بدن. اما خیلی زود متوجه شد که
قیمت راکتایی که شرکت‌های بزرگ می‌ساختن خیلی زیاد بود و میشد با یه قیمتی چند برابر کمتر این کار رو انجام داد. این شد که خودش دست به کار شد و با وجود رقیبای خیلی گنده‌ای که داشت و مشکلات خیلی بزرگی که سر راهش بود شروع به ساختن موشک کرد. با راکت فالکون 1 شروع کرد که ساختش 4 سال طول کشید. تو این مدت چند صد میلیون دلار از سرمایه شخصی خودش رو خرج این قضیه کرد. 3 تا پرواز اول این راکت شکست خورد ولی ایلان ماسک تسلیم نشد و مشکلات موجود رو برطرف کرد تا اینکه در نهایت پرواز 4م موفقیت آمیز بود. ناسا که این موفقیت رو دید تحت تاثیر قرار گرفت و این باعث شد که یه قرارداد 1.6 میلیارد دلاری با اسپیس ایکس ببنده. ایلان ماسک به کارش ادامه داد و راکت‌ها و فضاپیماهای پیشرفته‌تر دیگه‌ای هم درست کرد. طبق حرف خودش هدفش از همه این کارا اینه که انسانو بتونه با یه روشی که هم ارزون باشه تا حد ممکن هم کارآمد باشه به مریخ بفرسته. برای همین رفت سراغ استفاده از موشک‌های چند بار مصرف که هم میتونن شلیک بشن و هم میتونن به صورت عمودی فرود بیان. بعد از کلی شکست بالاخره سال 2015 راکت فالکون 9 تونست فرود موفقیت آمیز داشته باشه که همین باعث شد که اسپیس ایکس بتونه تمام رقیباشو از دور خارج کنه. چند سال بعدم تونست با موفقیت انسان بفرسته به ایستگاه فضایی که اولین شرکت خصوصی بود که تونسته بود همچین کار بزرگی انجام بده. یکی دیگه از پروژه‌های شرکت اسپیس ایکس اینترنت ماهواره استارلینک که میخواد با فرستادن چند هزار ماهواره به مدار زمین اینترنت پرسرعتی ارائه کنه که از هر جای کره زمین بشه بهش وصل شد. این طرح هم از چند ماه پیش توی آمریکا انجام شده و یه ویدیو کامل براش ساختم که لینکش رو این بالا میذارم، پیشنهاد میکنم حتما ببینید. اوضاع تقریبا آروم بود تا اینکه سپتامبر 2017 توی یه برنامه پادکست اینترنتی یه کار عجیبی انجام داد که یه مقداری به ضررش تموم شد. ایلان ماسک توی این برنامه که به صورت عمومی پخش شد ماریجوانا یا همون گل کشید که این کارش باعث شد ناسا از دستش عصبانی بشه و اعلام بکنه که توی قراردادایی که با اسپیس ایکس داره میخواد تجدید نظر کنه. غیر از این باعث شد سهام شرکت تسلا هم 10% سقوط کنه. اما بریم سراغ یکی دیگه از کارهای بزرگ ایلان ماسک، یعنی شرکت تسلا موتورز. سال 2003 دو نفر به نام مارتین ابرهارد و مارک تارپنینگ شرکت تسلا موتورز رو تأسیس کردن. ایدهشون این بود که با تولید وسایل نقلیه الکتریکی بتونن مردم رو از استفاده از سوختهای فسیلی مثل بنزین نجات بدن. ایلان ماسک هم که از طرفدارای اینجور ایده ها بود سال 2004 70 میلیون دلار سرمایه وارد این شرکت کرد و شریکشون شد. خودش هم به عنوان مدیر اجرایی و طراح محصول مشغول کار شد. اولین خودرو الکتریکیشون رو سال 2007 تولید کردن به نام تسلا رودستر. اما یه سری مشکلاتی پیش اومد که باعث شد پروژه اونطوری که می‌خواستن پیش نره. ایلان ماسک یه سری از آدمای مهم شرکت از جمله همون ابرهارد که از مؤسسای شرکت بود و اخراج کرد، بعد تعدیل نیرو هم کرد و یه سری تغییرات دیگه هم انجام داد. سهام شرکت نرم افزاری اوردریم هم 120 میلیون دلار فروخت و همش رو تزریق کرد به تسلا موتورز. از چند جای دیگه هم تونست کلی سرمایه جذب کنه. همین مدیریت عالی ایلان ماسک تونست شرکت تسلا موتورز رو تبدیل کنه به یکی از شرکت‌های چند میلیارد دلاری آمریکا. صحبت درباره ماشین‌های تسلا خودش یه بحث بزرگیه که اگه دوست داشتید توی کامنت ها برام بنویسید تا یه ویدیوی جدا براش بسازم. سال 2006 ایلان ماسک به دوتا از پسرخاله‌هاش به نام لیندن رایو و پیتر رایو کمک کرد تا شرکت سولار سیتی رو تأسیس کنن. بعد خودش هم شد بزرگترین سهامدار و سرمایه گذارش. سولار سیتی الان بزرگترین ارائه کننده انرژی خورشیدی توی آمریکاست که برای خونه ها و شرکت ها و خود دولت آمریکا پنل‌های انرژی خورشیدی میسازه. همین شرکت سولار سیتی هم الان جزو شرکت‌های چند میلیارد دلاری آمریکاست. یکی دیگه از ایده‌های انقلابی ایلان ماسک پروژه هایپرلوپه که سال 2013 ارائهش کرد. ایده این طرح که مربوط به حمل و نقل اینه که یه سری تونل‌هایی بین دو نقطه مثلا دو تا شهر کشیده میشه، بعد داخل این تونل‌ها یک کپسولایی رفت و آمد میکنن که این کپسولا با انرژی الکترومغناطیسی
معلق نگه داشته شدن. فشار هوای داخل لوله ها هم خیلی کمه تا از اصطکاک جلوگیری بشه. داخل هر کپسول تقریبا 20 نفر جا میشن و با سرعت 1200 کیلومتر بر ساعت هم حرکت میکنن که از سرعت هواپیماهای بوئینگ هم بیشتره. این پروژه هنوز اجرا نشده، اما سال 2015 یه طرح آزمایشی ازش ساختن. طبق چیزی که ایلان ماسک گفته، برای انرژیش هم قراره از پنل‌های خورشیدی سولار سیتی استفاده بشه که خود ایلان ماسک بزرگترین سهامدارشه. از تکنولوژی‌های شرکت اسپیس ایکس هم که توی قسمت‌های دیگه‌اش مثل اون کپسول‌ها و تونلش و این چیزا استفاده میشه. پس می‌بینید که تمام کارها و سرمایه‌گذاری‌هایی که ایلان ماسک انجام داده بی هدف و الکی نبودن. انگار همشون در نهایت برای رسیدن به اون هدف اصلی کنار هم چیده میشن. به خاطر همینه که توی اون ویدیوی مربوط به اینترنت ماهواره‌ای که لینکش اینجاست گفتم که خیلی معتقدن که این اینترنت ماهواره‌ای در اصل یه جور منبع درآمد برای کار اصلی ایلان ماسک، یعنی آرزو اصلیش که همون فرستادن انسان‌ها به مریخه. ایلان ماسک و چند تا سرمایه‌گذار دیگه سال 2015 اوپن ای آی رو تأسیس کردن که یه شرکت هوش مصنوعیه. هدفش هم توسعه یه هوش مصنوعی بی‌ضرر و متن‌باز یا همون اوپن سورسه. ایلان ماسک هم مثل استفن هاکینگ خدا بیامرز یه کمی نسبت به آینده هوش مصنوعی بدبینه و نظرش اینه که نباید بذاریم از کنترل خارج بشه. درباره طرز فکر ایلان ماسک نسبت به آینده هوش مصنوعی یه ویدیو کامل دارم که لینکش رو این بالا میذارم، پیشنهاد میکنم حتما ببینیدش. سال بعدی هم یعنی سال 2016 شرکت نیورالینک رو تأسیس میکنه ایلان ماسک که همونجور که از اسمش مشخصه در زمینه فناوری عصبی کار میکنه. شرکت نیورالینک تراشه‌هایی تولید میکنه که برای ارتباط بین مغز و کامپیوتر استفاده میشن و توی مغز کاشته میشن. همین 2020 بود که خبرش مثل بمب ترکید که یه تراشه کار گذاشتن توی مغز یه خوک، بعد تونستن سیگنال‌های مغزیشو بفرستن به یه کامپیوتر. خب اینم از خلاصه زندگی غول این قسمتمون، البته تا امروز، چون که این نابغه عجیب به نظر میاد که حالا کارش تموم نشده و برنامه‌های بزرگی توی سرش هست. الان فکر میکنم بعد از جف بزوس دومین فرد پولدار جهانه که جزو 10 شخصیت برتر جهانم هست. ایلان ماسک یه حرف جالبی داره که میگه اگه یه کاری خیلی مهمه بهتره که انجامش بدی، حتی اگه شانسی برای موفقیت نداری. اگه دوست دارید این سری ویدیوها ادامه پیدا کنه و برای بقیه آدمای بزرگم ساخته بشه، حتما توی کامنت ها برام بنویسید. لایک و سابسکرایب هم فراموش نشه و مثل همیشه بدون ترس سوال بپرس و دنبال جواب باش.